تو این ویدیو بچه قراره در مورد کاستوم کالم صحبت بکنیم. خب ما خیلی از مواقع نیاز داریم که شرایط‌های مختلفی روی ستون‌های مختلفی باشه و خروجی رو به من نمایش بده. خب توی ویدیو قبلی دیدید که کاندیشنال کالمز این قابلیت رو به راحتی به ما نمیداد و یه مقداری اگر ما می‌خواستیم روی ستون‌های دیگه کار بکنیم با مشکل روبرو می‌شدیم. خب برای همین خود پاور بی اومده یه بخشی رو براتون قرار داده به اسم کاستوم کالمز که بتونید این مشکل رو برطرف بکنید و بتونید شرایط‌های مختلف رو روش پیاده‌سازی بکنید. البته اینجا دیگه باید خودتون دست به کد بشید. خب ببینید ما به صورت کلی یه دونه توی ویدیو قبلی اومدیم یه شرطی رو با کاندیشنال کالمز قرار دادیم. بچه این بخش فرمولا بار هست، اگر ندارید میاد توی ویو فرمولا بار رو تیکش رو میزنید، فرمولا بار برات قرار داده میشه. ببین اینجا دقیقا میگه اگر ولیو من بزرگتر مساوی از 150 تا بود true، else if در غیر این صورت 120 تا بود then سپس m رو بده else if و همینجوری داره میاد پایین. خب من میخوام بیام چیکار کنم؟ اینجا از کاستوم کالمز استفاده بکنم و اینجا نگاه کنید من شرایط رو میخوام بسنجم. بچه میخوام شرایط رو بسنجم. میگم اگر is بود و attributed برابر با a بود و ولیوت بالای 100,000 تا بود، بیا خروجی به من نمایش بده یک مقداری رو یا مجموعش رو برای مثال یا تگ بهش بدیم. خب بعد از مساوی شروع میکنیم. میگم if بچه ها کارتون نباشه که فعلا از نظر فرمولی داره ازتون ایراد میگیره. میگم اگر تو بخش اول ریژن من نگاه کنید، ریژن من مساوی بود، چون تکسه باید داخل دابل کوتیشن بنویسی، با ایست بود. اینجا دقت کنید این یه فرموله که میتونم همینجا بگم دن خروجی بیا به من مثلا تگ وای رو نمایش بده. درسته؟ و بعدش بیام بگم چی؟ else در غیر این صورت بیا یه تگ دیگر به من نمایش بده. خب این از نظر سینتکسی درسته، اما میخوام یک مقداری رو ستونهای دیگه هم کار بکنم. میایم اینجا و از گزینه and استفاده میکنم. and اگر اتریبیوتش هم مساوی با پروداکت A من بود then توی خروجی بیا کاری برای من انجام بده، یه تگی رو نمایش بده. در غیر این صورت بیا F رو برای من نمایش بده. من اوکی میکنم. نگاه کنید اون شرایطی که داشتم is بود، A بود، بالای 100 تا برای من، بالای 100 تا هم بهش فروش داشتم. دقت کنید دوباره نگاه کنید اتریبیوت و فلان و اینجا دوباره من بگم چی؟ and values منم values بزرگتر مساوی 120,000 تا بود بیا وای نمایش بده. در غیر این صورت F رو به من نمایش بده. فقط یه دونه وای دارم بچه، دقت کنید ریژنم ایسته، اتریبیوتم A و ولیوم بالای 120,000 تا، یعنی خود 120,000 تاست. من چون مساوی نگاه کنید اینجا رو بزرگتر مساوی 120,000 تا گذاشتم برای من در آورد. پس خود کاستوم کالمز هم خیلی میتونه بهتون کمک کنه که شرایط‌های مختلفی رو توی تیبلتون بگردید پیدا کنید. اگر هر کدوم از شرایط رو توی ستون‌های مختلف داشت خروجی رو بهتون نمایش بده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.